Welcome back to the Jesus series. به یه ویدئوی دیگه در رابطه با عیسی و زندگیش خوش اومدید. We're in John chapter 6. انجیل یوحنا هستیم، باب 6 صفحه 1388. And following straight on from the last video. و ادامه ویدئوی هفته آخرمون و هفته قبل رو میخوایم اینجا با هم بخونیم. Where Jesus has just referred to himself as the bread of life. جایی که اگه توی ویدئوی قبلیاتون باشه عیسی خودش رو نان حیات معرفی کرد. As the bread which comes from God. یعنی نانی که از سمت خدا بهشون داده شده. And he was saying he was better than the manna or the bread which the Israelites had provided to them by God in the wilderness. و داره بهشون میگه که من نان حیات هستم و خیلی بهتر هستم از اون نونی که یا منایی که بنی اسرائیل تو عهد عتیق توی بیابان داشتن، اون منایی که خدا بهشون توی بیابان میداد تا ازش بخورن و سیر بشن. In the Old Testament, God for 40 years had helped his people. توی عهد عتیق خدا به مدت 40 سال بنی اسرائیل رو بهشون کمک کرد. He'd miraculously given them this manna or bread every day. بهشون به صورت معجزه آسای این نون روزانه رو بهشون میداد به مدت 40 سال که اسم این نون هم بود مننا. And earlier in this chapter, the people were trying to say to Jesus, well, you do the same thing, just give us food, feed us. اوایل باب 6 هم مردم دقیقاً به عیسی همینو میگن، بهش میگن که تو هم همین کارو بکن، به ما هی غذا بده و سیرمون کن. And Jesus says, look, I've got something so much more wonderful than bread to give you. و عیسی بهشون میگه که من چیزهای فوق‌العاده بهتری از نون دارم که بخوام به شما ارائه بدم. That's when he calls himself the living bread. و اونجا بود که خودش رو نان حیات معرفی کرد. The sort of thing which can feed their minds, can feed their whole spirit. نان حیات یا چیزی که بتونه از نظر معنوی اونها رو پر کنه تو زندگی، ذهنشون و وجودشون رو. That can feed their lives and give them a better life because they understand and are serving God. و میتونه اونها رو پر کنه و سیر کنه و مملوشون کنه از درک خدا. And in this video, we'll see when the people start to turn against Jesus. توی این ویدئو با هم در رابطه با قسمتی میخوایم بخونیم، یعنی ادامه همون داستان، جایی که مردم روی برمیگردونن از عیسی. He's not just giving them bread like they wanted, he's trying to raise their minds. عیسی اونطوری که یعنی مطابق خواسته مردم بهشون نون و غذا نداد، بلکه داره کار میکنه که یه مقدار سطح فکرشون رو بالاتر ببره. He's trying to give them something better and bring them to God. و بخواد تلاش کنه که بهشون یه چیز بهتری بده، اونها رو به سمت خدا بیاره. But whenever he tries to do this and doesn't give the people what they asked for, ولی هر باری که عیسی این کارو میکنه، یعنی مطابق خواسته مردم عمل نمیکنه و اون چیزی که مردم رو میخوان رو بهشون نمیده، they just start rejecting him. آدم‌ها هم در حقیقت وقتی به خواستشون نمیرسن رد میکنن عیسی رو. And it starts in verses 41 and 42. که داستانی که میخوام بخونیم از آیه 41 شروع میشه. آیه 41 و 42 رو با هم میخونیم. آنگاه یهودیان درباره او همه آغاز کردند، چرا که گفته بود منم آن نان که از آسمان نازل شده است. میگفتند مگر این مرد عیسی پسر یوسف نیست که ما پدر و مادرش را میشناسیم؟ پس چگونه میگوید از آسمان نازل شده‌ام؟ So Jesus was claiming to be from God. That's when it says coming down from heaven, it means being sent from God. اینجا ادعایی که عیسی میکنه داره بهشون میگه که من از سمت خدا براتون اومدم. و وقتی که میگه که از آسمان نازل شدم، منظورش اینه که خدا من رو به شما داده، از سمت خدا اومدم. And the people reject the idea that he's really from God. و مردم هم این که عیسی از سمت خدا هست رو رد میکنن و قبولش نمیکنن. They say, we know him, we know his family, his mother and father. با خودشون میگن که ما این آدمو میشناسیم، پدر مادرش و خانواده‌اش رو میشناسیم. How can he say he's from God? چطور میتونه بگه که من از سمت خدا اومدم؟ And by this, they're showing how wicked they are. و با همین حرف‌هاشون در حقیقت دارن نشون میدن که چقدر آدمای بد و شریری هستند. By his actions, by his miracles, by his love, he'd already proved he was from God. عیسی با تمام محبتش، با همه اعمالش و رفتارش در حقیقت به همین آدم‌ها نشون داده بود و ثابت کرده بود که از سمت خدا اومده. If these people really knew and loved God, they would have recognized Jesus straight away. اگر این آدم‌ها واقعاً خدا رو میشناختن و دوستش داشتن، میبایست محبت و کارهای عیسی رو هم درک کنن و متوجه بشن که این آدم واقعاً از سمت خداست. The fact they didn't recognize him proved they didn't really know and love God. و این حقیقت که به عیسی
ایمان ندارن و عیسی رو قبول ندارن که از سمت خدا هست، داره ثابت میکنه که در حقیقت خدا رو دوست ندارن و به خدا ایمانی ندارن. So Jesus carries on explaining about how he is this bread of life. پس عیسی میاد از اینجا به بعد بیشتر براشون توضیح میده که وقتی میگه که نان حیات و از سمت خدا اومده یعنی چی. So we're going to read verses 43 to 51. آیت 43 تا 51 رو میخوایم بخونیم. عیسی در پاسخ گفت با یکدیگر همه مکنید. هیچ کس نمیتواند نزد من آید مگر آنکه پدری که مرا فرستاده او را جذب کند و من در روز بازپسین او را بر خواهم خیزانید. در کتب پیامبران آمده است که همه از خدا تعلیم خواهند یافت. پس هر که از خدا بشنود و از او تعلیم یابد نزد من میآید. نه اینکه کسی پدر را دیده باشد مگر آن کس که از خداست. او پدر را دیده است. آمین آمین به شما میگویم هر که ایمان دارد از حیات جاودان برخوردار است. من نان حیاتم. پدران شما منا را در بیابان خوردند و با این حال مردند. اما نانی که از آسمان نازل می شود چنان است که هر که از آن بخورد نخواهد مرد. منم آن نان زنده که از آسمان نازل شد. هر کس از این نان بخورد تا ابد زنده خواهد ماند. نانی که من برای حیات جهان می بخشم بدن من است. Okay, now that was quite a long lot of words. آیاتی رو که خوندیم خب طولانی بود و آیات زیادی بودش. As we said in the previous talk, we're not, in chapters like this with lots of long speeches, we're not going to go through them each in detail. قبلا تو ویدئوهای قبل هم گفته بودیم که توی یک چنین باب‌هایی که معمولاً سخنرانی‌های بزرگی توش نوشته شده و طولانی تره میخونیمش و قرار نیست در مورد تک تک آیات توضیح بدیم. It's useful to do that. مفید هست که این کارو بکنیم و آیه به آیه توضیح بدیم. But for these talks, we're looking at Jesus and his interaction. So we could spend a lot of time looking at lots of the detail in these words, but we're not going to so much. ولی توی این ویدیوها تمرکز اصلی داستان ما سر خود عیسی هستش، اینکه چطور با مردم رفتار میکنه. میتونیم بعداً در رابطه با کلام عیسی و خط حرفاش بیشتر تأمل کنیم و جزئیات بیشتری رو درک کنیم، ولی الان فقط منظور رفتار عیسی و نگرش خود عیسی ملاک هستش. So let's summarize what we just read. پس بیاین تا اینجا رو که خوندیم و فعلا خلاصه کنیم این آیات رو. Jesus continues to teach about himself being the bread of life. عیسی همینطوری ادامه میده به درس دادن به اونها، همش بهشون میگه که من اون نان حیات هستم. He's very bold. و خیلی هم رک بهشون میگه. He says, I'm the one who's from God. بهشون میگه که من اون شخصی هم که از سمت خدا اومدم. I'm the one who will teach you. من اون شخصی هم که به شما تعلیم میدم. And he says, no one can come to me unless God brings them. و بهشون میگه که هیچ کس نمیتونه به سمت من بیاد مگر اینکه خدا اون شخص رو بیاره. And he claims that only he can give eternal life through belief in him. و حتی ادعا میکنه که تنها توسط عیسی مسیح میتونیم نجات پیدا کنیم و تنها عیسی هست که میتونه باعث نجات ما بشه از طریق ایمانمون. And then in verse 51 he talks about how he's the living bread and he will give his flesh for the world. بعد تو آیه 51 داره باز توضیح میده که خودش نان حقیقی هست، نان حیات هست و بعد داره بهش نشون میده که بدن خودش رو، زندگی خودش رو برای کل این دنیا فدا کرده. And he talks about how anyone who eats of this bread, i.e. himself, will live forever. و بعد داره بهشون میگه که هر کسی که از این نون بخوره، یعنی در حقیقت خودشه، اون شخص تا ابد زنده میمونه، حیات جاودان به دست میاره. Now reading this ourselves, we know he's not talking literally. وقتی این آیات رو میخونیم متوجه میشیم که منظور عیسی که واقعا خود نون نیست. He's not saying they have to eat his flesh literally. منظور عیسی که این نیست که مردم باید واقعا بیان گوشت تن عیسی رو بخورن. He's clearly talking spiritually like a parable or a symbol. واضحه که داره از نظر معنوی یه چیزی رو بهشون میگه، مثلا یک مثلی میمونه، یک حالت نمادین داره. And they are willfully they ignore it. They're very bad. ولی اون آدم ها هم همش عیسی رو رد میکنن، اصلا قبول نمیکنن حرفاشو. خیلی آدمای بدی هستن. Look at verse 52. آیه 52 رو ببینین.
پس جدالی سخت در میان یهودیان در گرفت که مرد چگونه میتواند بدن خود را به ما بدهد تا بخوریم. They say, how can he give us his flesh? با خودشون میگن چطوری این آدم میتونه به ما گوشت تن خودش رو بده بخوریم. They're being very stupid and deliberately stupid. واقعا خیلی احمق بودن و عمدن هم دارن این احمق بودنشون رو نشون میدن. They're not willing to try and listen and understand what he's saying. اصلا یعنی نمیخواستن به حرفای عیسی گوش بدن و درک کنن ببینن چی داره میگه. And so just like with his parables, Jesus continues talking in this symbolic way. و بعد عیسی میاد در ادامه باز هم به همین حالت نمادینش، به همین حالت مثلگونش در ادامه میده حرفاش رو. So that only those who truly are trying to understand and not just mocking him will listen and understand. پس میاد تعلیمش رو به صورت مثلگونه و نمادین بهشون میگه تا فقط اونهایی که واقعا میخوان بیشتر یاد بگیرن بهش فکر کنن، تأمل کنن و درک کنن. So verses 53 to 59. آیت 53 تا 59 رو میخونیم. عیسی به ایشان گفت آمین آمین به شما میگویم که تا بدن پسر انسان را نخورید و خون او را ننوشید در خود حیات ندارید. هر که بدن مرا بخورد و خون مرا بنوشد حیات جاودان دارد و در روز بازپسین او را برخواهم خیزانید. زیرا بدن من خوردنی حقیقی و خون من آشامیدنی حقیقی است. کسی که بدن مرا میخورد و خون مرا مینوشد در من ساکن است و من در او. همان گونه که پدر زنده مرا فرستاد و من به پدر زنده ام. آنکه مرا میخورد نیز به من زنده خواهد بود. این است نانی که از آسمان نازل شد، نه مانند آنچه پدران شما خوردند و با این حال مردند، بلکه هر کس از این نان بخورد تا ابد زنده خواهد ماند. عیسی این سخنان را زمانی گفت که در کنیسه‌ای در کفرناهم تعلیم میداد. He goes even further. پس باز هم ادامه میده حرفشو. He says, if you want eternal life, you have to eat my flesh and drink my blood. بهشون میگه که اگر واقعا میخوان زندگی ابدی رو به دست بیارین باید از گوشت من و از گوشت من بخورید و از خون من بنوشید. Symbolically, he's saying we have to take him into our heart and our mind and our lives. اینجوری عیسی داره به صورت نمادین بهشون حرف میزنه. بهشون میگه که باید عیسی رو در فکر و وجودمون قرار بدیم و همیشه به یادش باشیم. When you eat or drink something, it becomes a part of you. وقتی شما یه چیزی میخوری یا مینوشی به یک بخشی از خودت تبدیل میشه. Your body uses it to build up your cells and your muscles. بدنت از اون نوشیدنی یا از اون غذا استفاده میکنه تا برات سلول هایی رو در بدنت بسازه و برای خود بدنت از اون استفاده میکنه. Often the things we eat stay with us and become part of us. و معمولاً چیزی که میخوریم اغلب در بدن ما میمونه و به بخشی از خود وجودمون تبدیل میشه. Jesus is saying to the people, I have to become a part of you. عیسی هم با این حرفا داره به آدم‌ها میگه که من باید به یک بخشی از وجود و بدن خودت تبدیل بشم. You have to get to know me so much that it's like you start becoming me. انقدر باید با من آشنا بشی و من رو بشناسی که انگار داری به خود من و به یک بخشی از خود من تبدیل میشی. You learn about my teaching, you learn about my love, and it changes you. انقدر باید تعالیم من رو ازش بخونی و یاد بگیری و با محبت من آشنا بشی که این تعالیم من و محبت من تو رو تغییرت بده. It changes you so much. It's almost like you've eaten and drunk me. انقدری باید تغییرت بده که انگار از من خوردی و نوشیدی. And it's only by this, by taking me into you, that you will get eternal life. و تنها از همین طریق هم هست که زندگی ابدی رو به دست میاری. تنها از طریق این که بخوای من رو در خودت جای بدی و من رو در خودت نگه داری. Jesus is saying to the people, it's decision time. پس به آدم‌ها عیسی داره میگه که اینجا یه انتخاب حالا وجود داره. You can't just see me as some magician who will magic up bread for you to eat. نمیتونید فقط به من مثل یه جادوگر نگاه کنید، یه جادوگری که فقط بهتون یه غذایی بده با یه جادویی که میکنه که شما بخورید و سیر بشید. I am the living bread of God. من نان حقیقی و نان حیات هستم که از سمت خدا به شما داده شدم. I can change you and give your life a whole new meaning and purpose. من میتونم تغییرتون بدم، میتونم کاری کنم که زندگیت اصلا تغییر کنه و یه هدف جدیدی تو زندگی پیدا کنی.
But I only do this if you truly commit to me and take me into you. ولی تنها من در صورتی میتونم این کار رو برات انجام بدم و کامل تغییرت بدم که تو خودت رو به من متعهد کنی و از من بنوشی و من رو در خودت نگه داری. True disciples would have listened, and maybe even if they didn't understand fully, would have asked him more or got roughly what he was saying. یک شاگرد حقیقی به حرفای عیسی گوش میده، حتی با وجود اینکه کلامش سخت و قابل درک نباشه، با دقت گوش میده و ازش بیشتر میپرسه تا بیشتر درکش کنه. People who weren't with him for the right reasons would just mock him or just go. ولی کسانی که به دلیل درستی به دنبال عیسی نبودن و فقط دنبال معجزه اونجور چیزا بودن، اونها دیگه انقدر پیش نمیرفتن، انقدر با دقت به تعالیمش گوش نمیدادن، مسخرش میکردن و راشونو کج میکردن میرفتن. And that's exactly what happens. این دقیقاً هم همینطور اتفاق افتاد. Verse 60. آیه 60 رو نگاه کنین. بسیاری از شاگردان او با شنیدن این سخنان گفتند این تعلیم سخت است، چه کسی میتواند آن را بپذیرد؟ Many of his disciples, he had lots of people following him, and many of them started to grumble. ببینین عیسی دنبال کنندگان و پیروان زیادی داشت. خیلی از این شاگردانش شروع میکنن به غر زدن که چقدر سخته. Saying, who can accept these things he's saying? و به عیسی میگن که کی میتونه این تعالیم سختی که تو بهشون میدی رو درک کنه و قبول کنه. They were showing they weren't with him for the right reasons. دارن نشون میدن که دلیل دنبال کردنشون یه دلیل خوب و موجهی نیست. And Jesus tells them this. عیسی هم در حقیقت همین مورد رو بهشون میگه. Verses 61 to 65. آیات 61 تا 65 رو میخونیم. عیسی آگاه از اینکه شاگردانش در این باره همهمه میکنند به دیشان گفت آیا این سبب لغزش شما میشود؟ پس اگر پسر انسان را ببینید که به جای نخست خود صعود می کند چه خواهید کرد؟ روح است که زنده می کند، جسم را فایده ای نیست. سخنانی که من به شما گفتم روح و حیات است. اما برخی از شما هستند که ایمان نمی آورند. زیرا عیسی از آغاز می دانست چه کسانی ایمان نمی آورند و کیست آنکه او را تسلیم دشمن خواهد کرد. سپس افزود از همین رو به شما گفتم که هیچ کس نمیتواند نزد من آید مگر آنکه از جانب پدر به من عطا شده باشد. So Jesus seems quite impatient here. پس اینجا به نظر میرسه که عیسی دیگه صبرش یه جوری تموم شده. He says, are you offended by this? بهشون میگه که آیا این موضوع باعث لغزش شما میشه؟ He says, I'm speaking to you true words of spirit and life. بهشون میگه من دارم به شما کلام حقیقی رو میگم در رابطه با زندگی و روح. And he says, but I know that there are some of you who don't believe. ولی میدونم که یه سری از شمایی که اینجا هستین ایمان نمیارید. And it said he'd known from the very start which ones didn't believe and which would betray him. و حتی در ادامه بهشون میگه که از همون اول حتی میدونسته که چه کسی به عیسی ایمان نمیاره و حتی چه کسی عیسی رو در آخر لو میده اون رو میفروشه. And look at verse 66. آیه 66 رو حالا ببینیم. از این زمان بسیاری از شاگردانش برگشته دیگر او را همراهی نکردند. This was about 2.5 years into his ministry. این قضیه که الان اینجا داریم با هم میخونیم در حقیقت 2.5 سال بعد از شروع مأموریت عیسی است. He had lots of disciples who were following him around. تا این مدت تو این همه سالهایی که گذشته شاگردان زیادی از سر تا سر اون مناطق پیدا کرده. They would have spent time together, they would have been friends. و با همدیگه دوست بودن، با همدیگه وقت میگذروندن و در مشارکت بودن. But when Jesus starts to get serious about really showing them how important he is. ولی وقتی که عیسی دیگه جدی میشه و بهشون با جدیت نشون میده که چقدر عیسی مهم باید باشه براشون And how it's a big commitment to follow him. و اینکه دنبال کردن عیسی چه تعهد بزرگی رو میطلبه. Lots of them just leave him. اونجا بود که خیلی از آدم‌ها ترکش میکنن و میرن. They reject him like that. همینطوری اینقدر آسون ردش کردن و رفتن. And he'd always known which ones would. عیسی هم همیشه از اون اول میدونست که چه کسانی قرار ردش کنن. Imagine what that was like for Jesus. تصور کنید که این قضیه چه حس و حالی داره برای عیسی. عیسی چه حسی بهش دست میده. Going around with all these people knowing that loads of them didn't really believe in you or respect you.
فکر کن چه حسی به عیسی دست میده که بخوای این همه مدت با این آدم‌هایی باشی و این ور اون ور بری و بدونی که یه سری از اونها هیچ احترامی بهت نمیذارن و بهت ایمانی ندارن. Knowing that they weren't real friends and at the first sign of trouble they would leave. و میدونی که اونها واقعا دوستان تو نیستن و اولین مشکلی که به وجود بیاد خیلی راحت ترکت میکنن و میرن. Imagine how hard that would have been. تصور کنید که چقدر سخت میتونسته باشه براش. Just another thing that Jesus had to deal with, as with so many things he had. این یکی دیگه از اون موارد و مشکلاتی هستش که عیسی میبایست باهاش روبرو بشه تو زندگی و باهاش کنار بیاد. دقیقا مثل باقی مشکلات و باقی چیزهایی که دیگه‌ای که تو زندگی داشت. Now he has 12 left, the 12 disciples. در حقیقت اون 12 تا شاگردانش براش باقی موندن. And let's read verses 67 to 69. بیاین آیه 67 تا 69 رو بخونیم. پس عیسی به آن 12 تن گفت: آیا شما نیز میخواهید بروید؟ شمعون پتروس پاسخ داد: سرور ما، نزد که برویم؟ سخنان حیات جاودان نزد توست و ما ایمان آورده و دانسته ایم که تویی آن قدوس خدا. So he says to the 12, are you going to leave as well? پس به اون 12 تا شاگردش میگه شماها میخواین ترک کنین و برین؟ It's almost like there's a tinge of sadness in that. نشون میده که چه حس ناراحتی در درون عیسی وجود داره وقتی این حرف رو بهشون میزنه. And Peter speaks for the 12. و پتروس میاد به نمایندگی از اون 12 تا صحبت میکنه و جواب میده. And says, where else would we go? به عیسی میگه که کجا ما بریم؟ We've come to believe you are the Holy One from God. ما اومدیم که ایمان داشته باشیم به تو که تو اون مقدسی هستی که از سمت خدا اومده. The 12 disciples were not perfect. اون 12 تا شاگردان عیسی آدم‌های کاملی نبودن. We've seen that in these talks and we'll continue to see it. هم توی این ویدیو می‌بینیم، هم توی ویدیوهای دیگه این موضوع دیده میشه. But they weren't like these other disciples who at the first sign of trouble left. ولی مثل آدم‌های دیگه نبودن، مثل پیروان دیگه عیسی که با اولین مشکل ترکش کردن نبودن. They probably didn't understand everything that Jesus had just said. احتمالاً این 12 تا شاگرد تمامی حرفایی که اینجا عیسی بهشون زد رو کامل درک نکرده بودن. But they'd seen enough of him to realize he was from God. ولی انقدری نشونه و چیزهای مختلف تو رفتارش دیده بودن که بهشون ثابت شده باشه عیسی واقعا از سمت خدا هستش. And they were willing to stay and learn. و به همین منظور هم حاضرن که با عیسی بمونن و یاد بگیرن ازش. But even then, not all of them were real believers. ولی با اون وجود هم همه این شاگردهای باقی مونده‌اش هم باز شاگردان و ایمانداران واقعی نیستن. Verses 70 and 71. آیه 70 و 71 رو میخونیم. عیسی به آنان پاسخ داد: مگر شما 12 تن را من برنگزیده‌ام؟ با این حال یکی از شما ابلیسی است. او به یهودا پسر شمعون اسخریوطی اشاره میکرد، زیرا او که یکی از آن 12 تن بود پس از چندی عیسی را تسلیم دشمن میکرد. So Jesus knew that even amongst his closest friends, پس عیسی میدونست که حتی بین اون دوستان نزدیکش، amongst the ones who were staying with him, بین همون آدم‌هایی که همون دوستان نزدیکش که پیش عیسی مونده بود و ترکش نکرده بود، there was one who was going to betray him to death. باز هم یکیشون هستش که قراره به عیسی رو لو بده، عیسی رو بفروشه و اون رو به مرگ بکشونه. There was one who was going to sell him to be tortured and killed. یک شخصی بود از بین اون 12 تا که قرار بود عیسی رو بفروشه و کاری کنه که بره پیش دشمن و اون رو شکنجهش کنن و در نهایت بکشنش. And he even knew which one it would be. و حتی عیسی میدونست که اون یه شخص کی هستش. But he is still there, acting well, treating them well. ولی با وجود این پیش اونهاست، داره باشون خوب رفتار میکنه. Even when he knows that one of them would betray him, با وجود اینکه میدونست یکیشون قراره لوشون بده. and that many of them would desert him when he was arrested. میدونست که یکیشون قراره لو بده عیسی رو و باقیشون هم قراره توی اون موقعی که عیسی رو دستگیر کنن تنهاش بذارن. Imagine what it's like for Jesus. تصور کنید که این قضیه چه حسی به عیسی میده. When the minute you try and show people the good things you have for them, they reject you. اینکه به محض اینکه به مردم نشون بدی چه چیزهای خوبی برای مردم داری، مردم ردت کنن.
And even your closest friends, they are still not always loyal. و حتی از دوستای نزدیکتون هم اگر ببینی، حتی اون دوستای نزدیکت هم هنوز کاملا به تو وفادار نیستن. We know how important it is to have good friends we can trust. هممون میدونیم که چقدر مهمه بخوایم دوستان خوبی داشته باشیم که بتونیم بهشون اطمینان کنیم. To have people around to support us. چقدر مهمه که آدم‌های دور و برمون داشته باشیم که بتونن از ما حمایت کنن. Jesus didn't have many of them. ولی عیسی تو زندگیش خیلی دوست خوبی نداشت. If we lived like him, it would probably be very upsetting for us. اگر ماها هم بخوایم عیسی رو رها کنیم و مثل اون شاگردان بعدش باشیم، مطمئناً خیلی باعث ناراحتی عیسی میشیم. But he carried on preaching and loving and serving. ولی عیسی با وجود این حال، با وجود این قضیه، همینطور ادامه داد، به مردم تعلیم داد و بهشون خدمت کرد. And he relied on God for his help. و به خدا تکیه کرد تا خدا بهش کمک کنه. So let's be good disciples for Jesus. پس بیاین به خاطر عیسی هم که شده شاگردان خوبی باشیم. He still sees us. He still wants us to be loyal to him. عیسی هنوز هم ما رو میبینه، هنوز هم از ماها میخواد که نسبت بهش وفادار باشیم. And he says we have to make him a complete part of our lives. و به ماها میگه، از ماها میخواد که اون رو به یک بخش از وجود خودمون تبدیل کنیم و مثل عیسی بشیم. If we don't commit to him and take him into us, اگر به عیسی خودمون رو متعهد نکنیم و عیسی رو تو قلبمون جای ندیم، then we hurt him just as much as those disciples who left at the first sign of trouble. در این صورت دقیقاً ما هم عیسی رو اذیت داریم میکنیم، مثل همون آدم‌هایی که اون پیروانی که همون اول وقتی به مشکلاتی برخوردن عیسی رو رد کردن و رفتن. We don't have to be perfect, ماها مجبور نیستیم که حتما کامل باشیم. but let's love Jesus by making him that huge part of our life. ولی بیاین عیسی رو دوست داشته باشیم و بهش محبت کنیم و عیسی رو به بخش بزرگی از زندگیمون تبدیل کنیم. Thank you. مرسی.